تنظیمات مهم کانال یوتیوب که اگه به درستی اعمال نشه تأثیر قابل توجهی روی رشد کانالت، درآمد کانالت و بازدید ویدیوهات داره. ادامه ویدیو همراه ما باشید. توی ویدیو قبل یاد گرفتیم که چجوری یه دونه کانال یوتیوب برند بسازیم که لینکش هم آخر ویدیو براتون نمایش داده میشه، هم توی دیسکریپشن این ویدیو وجود داره. توی این ویدیو قراره تنظیمات مهم کانال یوتیوبمون رو از 0 تا 100 ببریم جلو و اونا رو انجام بدیم. این تنظیمات رو هم روی گوشی موبایل میتونید انجام بدید، هم روی کامپیوترتون. ولی خب تنظیماتش داخل کامپیوتر خیلی دسترسیش راحت تره. ولی اگه میخواین روی گوشی موبایلتون انجام بدید، میتونید مرورگر کروم رو نصب کنید روی گوشی موبایلتون و به این صورت وارد بخش دسکتاپش بشید و تنظیماتش رو از اونجا اعمال کنید. زیاد خوشایند نیست تصویرش، ولی خب به هر حال تنظیمات کامپیوتریش رو اونجا دسترسی دارید. اولین چیزی که بعد از ساخت کانال یوتیوبتون باید حتما بهش توجه کنید اینه که یوزر آیدی و چنل آیدی کانالتون رو یه جایی یادداشت کنید، یه جایی توی کامپیوتر سیو کنید تا اگه یه موقعی کانالتون به مشکل خورد از طریق اون یوزر آیدی و چنل آیدی بتونید با قسمت ساپورت یوتیوب در ارتباط باشین. برای اینکه این دوتا گزینه رو ببینید روی عکس پروفایلتون کلیک کنید و به قسمت ستینگ برین. اینجا روی گزینه ادوانس ستینگ بزنید و اینجا گزینه یوزر آیدی و چنل آیدی مخصوص کانال شماست. این دوتا گزینه رو حتما کپی کنید توی یه فایل تکست توی کامپیوترتون ذخیره کنید. برای اینکه مشکلی برای اون فایل تکست پیش نیاد حتما توی گوشی موبایلتون هم ذخیره کنید تا این دوتا رو حتما داشته باشید. حالا میتونیم بریم سراغ تنظیمات کانال یوتیوبمون. روی عکس پروفایلتون کلیک کنید و به قسمت یوتیوب استودیو برید. سمت چپ روی گزینه ستینگز بزنید تا وارد تنظیمات کانال یوتیوبتون بشید. توی قسمت اول توی تب جنرال اینجا یه دونه کارنسی نوشته که مربوط میشه به واحد پولی که البته تأثیری روی درآمد شما نداره و صرفاً ظاهر درآمدتون رو توی کانالتون تغییر میده. به عنوان مثال اینجا که USD هستش، اینو میتونید به یورو یا لیر هم تغییر بدید یا هر واحد پولی دیگه تغییر بدید، ولی صرفاً ظاهر اون واحد پولی تغییر پیدا میکنه و درآمد شما و همون واحد پولی دلار حساب میشه. ما میذاریم روی همون قسمت USD بمونه. میریم به تب دوم که چنل هستش. ببینید قبل اینکه این قسمت رو بهتون توضیح بدم من اینجا رو میبندم. اگه برید به قسمت ارن کانالتون، اونایی که قبلا کانال یوتیوب ساختن میدونن که اگه قسمت ارن رو باز میکردن این قسمت همونطور که توی تصویرم مشاهده میکنید به صورت دیفالت به این صورت بود که شما نمیتونید توی کشورتون از این قسمت استفاده کنید و درآمدزایی داشته باشید. ولی خب الان که حالا تحریما یکم سبکتر شده میبینید که قسمت ارن رو براتون باز میکنه. اگه این قسمت رو نیاورد به خاطر اینه که کشور رو باید عوض کنید و کشوری بجز ایران و افغانستان و تاجیکستان و پاکستان و ترجیحاً روسیه رو انتخاب نکنید و کشورهای به غیر از این کشورها رو انتخاب کنید. برای همین خاطر میریم به قسمت ستینگ، به قسمت چنل و اینجا قسمت کانتری رو به یکی از کشورهای دیگه تغییر میدیم که مهم نیست و این قسمت زمانی مهمه که شما میخواین به کانالتون به شرایط درآمدزایی رسیده و میخواین درآمدتون رو نقد کنید. حالا با یه شرکت MCN صحبت کردید، باید این کشور رو به کشوری تغییر بدید که اون شرکت MCN حساب بانکیش توی اون کشوره. ما اینجا به طور مثال یونایتد استیت رو انتخاب میکنیم. قسمت دوم قسمت کیوردها هستش و کلمات کلیدی هستن که کانال یوتیوبتون رو توصیف میکنن. کلمات کلیدی مهمی هستن که در مورد کانال یوتیوبتون هستن. اینجا وارد میکنید. به عنوان مثال حالا من این کانال یوتیوب رو برای ارتقاء شخصیت، محتوای کانالم در مورد ارتقاء شخصیت، در مورد پیشرفت در زندگی اینا هستش. خب من اینجا همین کلمات کلیدی رو اینجا مینویسم. بعد اینکه نوشتین اینتر رو که بزنید خودش ذخیره میکنه و میرید سراغ کلمه کلیدی دوم. بعد اینکه این قسمت رو تکمیل کردید روی گزینه ادوانس ستینگ میرید. اینجا یه قسمت مهم داره که مربوط میشه به قوانین کاپا و ویدیوهایی که مخصوص کودکان هستش. اینجا اگه محتوای کانالتون مخصوص کودکانه گزینه اول رو بزنید و اگه مخصوص کودکان نیست و هر بازه سنی میتونن ببینید گزینه دوم رو بزنید. اینا رو کامل توی ویدیویی که قبلا برای ساخت کانال یوتیوب گذاشته بودم اینو کامل توضیح دادم اونجا.
و حتما اینو گزینه نو رو بزنید، چون اگه گزینه اول رو بزنید تبلیغاتی که روی کانال یوتیوبتون نمایش داده میشه مخصوص کودکانه و درآمدتون رو به شدت کاهش میده. پس اینو حتما گزینه دوم رو بزنید. بیایم پایینتر توی قسمت اتوماتیک کپشنز اگه تیک این گزینه رو بذارید، توی زیرنویس کردن ویدیوهاتون اگه حرف رکیکی زده باشین دیگه ترجمه نمیکنه. قبلا تیک زدن یا نزدن این گزینه زیاد اهمیتی نداشت، چون یوتیوب زیاد میونه‌ای با زبان فارسی نداشت، ولی الان چون زیرنویس‌های فارسی رو هم ساپورت میکنه تقریبا تا حدودی، بهتره که اینو تیک بزنید تا اگه حرف رکیکی زده باشه اون رو ترجمه نکنه. مورد بعدی که وجود داره توی قسمت ادورتایزمنت، تیک این گزینه رو به هیچ عنوان نزنید، چون باعث میشه که تبلیغاتی که روی ویدیوهاتون برای درآمد نمایش داده میشه محدودتر بشن، شدیداً درآمد کانالتون رو پایین میاره. تیک این گزینه رو به هیچ عنوان نزنید. بریم سراغ مورد بعدی توی قسمت کلیپس. اگه تیک این گزینه رو بذارید به مخاطباتون اجازه میده که توی شورت ویدیوهاشون قسمت کوچیکی از ویدیو شما رو بتونن استفاده کنن و مثل اینه که مجوز میدید که بتونن ازش استفاده کنن، که حالا به خودتون بستگی داره که بخوان ازش استفاده بکنن یا نه. قسمت بعدی که توی آپدیت جدید یوتیوب بهش اضافه شده، ازتون مجوز میخواد که از محتوای آموزشی کانالتون برای تمرین دادن به بعضی هوش مصنوعی ها میتونه استفاده کنه یا نه. این دیگه بستگی به خودتون داره. قسمت مهم تنظیمات کانالتون که حتما باید بهش دقت کنید و حتما این تنظیم رو انجام بدید توی قسمت فیچر الیجیبیلیتی هستش که باید برید توی این قسمت. اینجا 3 مورد داره. مورد اول، وقتی کانال یوتیوبتون رو میسازید برای شما همین گزینه اول برای همه انیبل هستش و برای همه روشنه. سطح دوم دسترسی که توی این قسمت وجود داره، براتون اضافه کردن تامنیل های اختصاصی، استریم کردن و ویدیوهای بالای 15 دقیقه رو براتون باز میکنه. پس باید حتما این سطح دوم رو برای کانالتون باز کنید. برای این کار باید یه دونه شماره تماس بدید و وریفایش کنید. برای این کار روی گزینه وریفای فون نامبر کلیک میکنیم. توی این قسمت باید یه دونه شماره موبایل وارد کنیم که من باز هم میگم با همراه اول و ایرانسل و رایتل امتحان کردم قبلا، هیچ مشکلی نداشته. اگه این گزینه اول رو تیک بزنید اون کد به صورت مسیج براتون میاد. اگه دومی رو بزنید حالا یه تماس گویا باهاتون گرفته میشه و اون کد رو بهتون میده. من همین تیک گزینه اول رو میزنم، کانتری رو به ایران تغییر میدم، شماره موبایل رو وارد میکنم. توجه داشته باشید که با هر شماره موبایل در هر سال فقط 2 کانال یوتیوب میتونید راه اندازی کنید. روی گزینه نکست کلیک میکنم. اینجا یه دونه کد 6 رقمی میاد که باید تاییدش کنم. کد رو وارد میکنیم و سابمیت رو میزنیم. همونطور که میبینید شماره موبایل وریفای شد. این پنجره رو میبندیم. حالا اگه برگردیم به قسمت تنظیمات کانال یوتیوبمون، قسمت چنل، فیچر الیجیبیلیتی، و هم میبینید که سطح دوم دسترسی برای کانال یوتیوبمون باز شده. سطح سوم دسترسی کانال یوتیوبمون بهمون اجازه میده که برای محتوامون کانتنت آیدی بگیریم. توی دیسکریپشن ویدیو همون بتونیم لینک اضافه کنیم. تامنیل های متفاوت رو بتونیم اونجا موقع آپلود ویدیو همون با هم دیگه مقایسه کنیم. تعداد ویدیوهایی که روزانه میتونیم توی کانالمون آپلود کنیم رو بیشتر میکنه. و در حالت کلی برای مانیتایز کردن کانالمون باید این سطح سوم کانال یوتیوب حتما فعال باشه. برای فعال کردن این قسمت 3 روش وجود داره. روش اولش ویدیو وریفیکیشن هستش. به این صورت هستش که شما از خودتون یه دونه ویدیو تهیه میکنید و برای یوتیوب ارسال میکنید و کانالتون رو وریفای میکنید. گزینه دوم مربوط به مدرک شناسایی هستش که از پاسپورتتون یا حالا یه مدرک شناسایی بارگذاری میکنید و وریفای میکنید که این گزینه رو من اصلا توصیه نمیکنم. و گزینه سوم چنل هیستوری هستش که عملاً هیچ کاری نباید انجام بدید و بر اساس فعالیتی که توی کانالتون انجام میدید این گزینه به صورت خود به خود برای کانالتون باز میشه، که توصیه میکنم همین قسمت سوم رو بهش عمل کنید و عملاً هیچ کاری انجام ندید و توی کانالتون فعالیت کنید تا خود به خود این سطح سوم برای کانالتون باز بشه. روی گزینه سیو کلیک کنید تا تنظیمات ذخیره بشه. بعد دوباره برگردید به قسمت ستینگ کانالتون. تب بعدی قسمت آپلود دیفالت هستش. اینجا 2 زیر مجموعه داره. قسمت بیسیک اینفو، قسمت تایتلش. اگه اینجا تایتلی انتخاب کنید هر موقع که میخواین
یه ویدیو جدید بارگذاری کنید با همین تایتل آپلود میشه و نمیدونم عملا این گزینه اصلا چرا وجود داره و چرا باید تایتل های مشابه برای هر ویدیو اونجا بذاریم تعیین کنیم. من دیگه نمیدونم و عملا یه چیز بیخودیه. میدونه سرا. قسمت دوم قسمت دیسکریپشن هستش. این قسمت خب یکم به درد بخورتر از قسمت اوله و میتونید حالا آدرس شبکه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام، تلگرام، توییتر، هر چیزی که خواستید توی دیسکریپشن هر ویدیوتون اضافه بشه. دیگه نیازی نیست هر بار موقع آپلود ویدیوهاتون اونجا دستی وارد کنید و به صورت دیفالت توی دیسکریپشن ویدیوهاتون اضافه میشه. قسمت بعدی قسمت ویزیبیلیتی هستش که تعیین میکنه بعد آپلود کردن ویدیوتون همون موقع به صورت پابلیک، پرایوت یا آن لیستد در بیاد که توصیه میکنم حتما این رو روی قسمت پرایوت بذارید تا بعد از آپلود کردن ویدیوتون تنظیمات مربوط به ویدیوتون رو قبل از پابلیک کردنش انجام بدید. تنظیمات مربوط به تامنیلتون، سئو کردنشون، دیسکریپشن، تایتل همه رو انجام بدید و بعد به صورت دستی خودتون پابلیک کنید. توی قسمت بعد قسمت تگ هایی که برای همه ویدیوهاتون مشابه هستن و احساس میکنید که چند تا کلمه کلیدی هستن که برای همه ویدیوهاتون شامل میشه. اونو میتونید توی قسمت تگز وارد کنید تا به صورت دیفالت موقع آپلود کردن هر ویدیو خودش توی قسمت تگزش اضافه بکنه. بریم تب بعدی قسمت ادوانس سیتینگز و مورد اول قسمت لایسنس هستش که حتما اینو روی گزینه اولی بذارید باشه. اگه دومی رو انتخاب کنید همه میتونن از محتوای ویدیوتون استفاده کنن بدون اینکه کپی رایت بگیره. قسمت دوم قسمت کاتگوری هستش که باید موضوع کانالتون رو انتخاب کنید. اگه بین دو تا موضوع گیر کردید وسواس نداشته باشید و هر کدوم که به موضوع کانالتون نزدیکتر بود انتخاب کنید. به طور مثال این کانالی که ما میخوایم بسازیم به صورت ایژوکیشن هستش، موضوعش به صورت آموزشیه و ما روی ایژوکیشن قرار میدیم. قسمت بعدی قسمت لنگویج هستش که ما باید روی پرژن قرار بدیم. البته حتما توجه کنید که اینجا 3 تا پرژن وجود داره، پرژن خالی، افغانستان و ایران. حتما روی پرژن خالی قرار بدیم که همه فارسی زبان ها رو شامل باشه. قسمت بعدی مربوط میشه به کامنت ها. طبیعتا همون نظراتی هستن که زیر ویدیوهاتون قرار داده میشه. حتما روی گزینه آن بذارید که تعامل ویدیوهاتون بیشتر بشه. خب طبیعتا برای بازدید گرفتن ویدیوهاتون خیلی خوبه. قسمت بعدی قسمت مودریشن مربوط میشه به مدیریت کامنت هایی که زیر ویدیوهاتون قرار داده میشه. اینجا که گزینه بیسیک یا استریکت رو انتخاب کنید، اگه کسی بیاد زیر ویدیوتون توی قسمت کامنت ها یه حرف ناسزایی یا فوشی بزنه، اگه یوتیوب خودش تشخیص بده اونا رو به کسی نمایش نمیده تا موقعی که خودتون تایید کنید. گزینه استریکت یکم سختگیریش نسبت به گزینه بیسیک بیشتره. و گزینه چهارم هولد آل هم تمام کامنت هایی که مخاطبینتون میذارن رو همشون رو نگه میداره تا موقعی که شما نگید اونا رو پابلیش نمیکنه. من این رو روی گزینه نان میذارم تا هر کسی هر چیزی هر کامنتی که خواست میتونه بیاد زیر ویدیوها بذاره. قسمت بعدی هم اگه این تیک رو بزنید تعداد لایک هایی که برای اون ویدیو زده شده رو برای هر ویدیو زده شده رو برای مخاطبینتون نمایش میده. قسمت بعدی قسمت کامیونیتی مودریشن هستش و نمیخوام زیاد زمان ویدیو طولانی بشه، به خاطر همین یه توضیح مختصر میدم. راجع به اکانت هایی هستن که میخواین بلاک کنید زیر ویدیوهاتون کامنت نذارن، یا حرفایی هستش که میخواین به یوتیوب بگید که اگه کسی این حرف رو زد اون کامنت رو حذف کنه یا نگه داره، یا کلا کسی اون حرف رو زد اکانتش رو بلاک کنه. مربوط به کامیونیتی هستش، مربوط به تبادل نظراتی هستش که زیر ویدیوها انجام میشه و جزء قسمت های مهم تنظیمات کانال نیست. من از این قسمت رد میشم. قسمت بعدی که توی بعضی کانال های یوتیوب هست و توی بعضیاشون نیست، توی آپدیت جدید یوتیوب بهش اضافه شده و مربوط میشه به فقط کشور آلمان و نظرسنجی که برای خود سایت یوتیوب هستش و برای بهبود عملکردش هست و زیاد به درد ما نمیخوره. قسمت بعدی هم قسمت اگریمنتس هستش که این قسمت بعد اینکه کانال شما مانیتایز میشه صرفا چند تا مورد رو براتون میاره که بخونید و اگری بکنید و با اون قوانینش موافقت بکنید. همین چیز خاص دیگه ای نداره. بعد اینکه این تنظیمات رو توی قسمت ستینگ اعمال کردید روی گزینه سیو بزنید تا از اینجا خارج بشید، تنظیمات ذخیره بشن. قسمت بعدی که توی کانالتون حتما باید بهش
دقت کنید قسمت کاستومایزیشن هستش. باز این قسمت رو من یه توضیح مختصر میدم بهتون. قسمت اول مربوط میشه به بنر ایمیج. این قسمتی که توی تصویر مشاهده میکنید رو میتونید تغییر بدید. قسمت دوم قسمت پیکچر هستش که میتونید این تصویر رو تغییر بدید، لوگوی کانالتون رو تغییر بدید، عکس پروفایل کانالتون رو تغییر بدید. قسمت بعدی قسمت نیم هستش که اسم کانالتون رو میتونید اینجا تغییر بدید. قسمت بعدی قسمت هندل هستش که برای خودتون یه دونه برای کانالتون یوزر نیم انتخاب میکنید. دقت کنید که این یوزر نیم رو هر 14 روز یک بار میتونید، همونطور که تو اینجا هم نوشته، هر 14 روز یک بار میتونید تغییر بدید. حالا این هندل کجا به دردتون میخوره؟ ببینید اگه کسی بخواد به صورت مستقیم وارد کانال شما بشه، کافیه که بعد youtube.com یه دونه اسلش بزنه و این کلمه رو وارد کنه تا مستقیم وارد کانال شما بشه. توی قسمت دیسکریپشن هم میتونید یه توضیح کلی از خودتون و کانالتون بذارید تا هر کسی که میخواد با کانالتون آشنا بشه توی قسمت about کانالتون، همونطور که توی تصویر مشاهده میکنید، میتونه این قسمت رو ببینه و بیشتر با کانالتون بتونه تعامل داشته باشه. مورد بعدی قسمت لینکس هستش که میتونید آدرس اکانت اینستاگرام یا وبسایتتون رو قرار بدید که مخاطبینتون بتونن روش کلیک کنن و مستقیم به اکانت اینستاگرام یا وبسایتتون یا توییترتون، هر جا که شما لینک بدید اونجا مستقیم وارد بشن. مورد بعدی قسمت کانتکت اینفو هستش. اینجا میتونید یه دونه ایمیل بذارید تا کسی که میخواد مستقیم باهاتون در ارتباط باشه از طریق اون ایمیل بتونه بهتون دسترسی داشته باشه. ترجیحاً ایمیلی به غیر از ایمیلی که باش اکانت یوتیوبتون رو، کانال یوتیوبتون رو ساختید رو بذارید و ایمیلی باشه که در دسترس باشه که در آینده اگه کسی خواست باهاتون برای اسپانسری یا هر چیزی در ارتباط باشه از طریق این ایمیل بتونه بهتون پیام بده. قسمت بعدی گزینه ویدیو واترمارک هستش که همونطور که توی عکسش هم می‌بینید همین عکسی هستش که موقع پخش ویدیو برای مخاطب نمایش داده میشه. نکته‌ای که باید رعایت کنید اینه که برای اینکه این واترمارک در کل ویدیو برای مخاطبتون نمایش داده بشه، اینو گزینه اینتایر ویدیو رو بزنید. بعدش روی گزینه پابلیش کلیک کنید و تنظیمات ذخیره میشه. قسمت بعدی هوم تب هستش که مربوط میشه به صفحه اولی که وقتی یکی وارد کانال شما میشه، اونجا اون ویدیوهایی که برای مخاطب نمایش داده میشه مربوط میشه به چیدمان اون صفحه اولتون که توی اون ویدیو تنظیمات کانال یوتیوب که قبلا گذاشتم هم کامل به این موضوع اشاره کردم. سعی کردم توی این ویدیو فقط تنظیمات مهمی که برای کانال یوتیوبتون باید اعمال میکردید رو بهتون بگم و مدت زمان ویدیو رو سعی کردم کمترش کنم. اگه توضیحات تکمیلی تر میخواین، این ویدیویی که قبلا درست کردم مخصوص شماست و توضیحات تکمیلی توی اون ویدیو هست. امیدوارم که این ویدیو هم به دردتون خورده باشه. یادتون نره که حتما ازمون حمایت کنید. هر سوالی، هر نظری دارید توی قسمت کامنت ها برامون بنویسید. مخلصم.